منم خداوند بخشنده و مهربان و با تقدیم سلام به یکی دیگر از ویدیوهای این چینل خوش آمدید. جان باختن 4 تن در یک انفجار در مراسم عروسی در خوست. در انفجاری در یک مراسم عروسی در ولایت خوست 4 تن جان باختن و 8 تن دیگر زخم برداشتن. با گزارش اسپوتنیک با نقل از تولو نیوز، طالب منگل سخنگوی والی خوست میگوید که انفجار شب گذشته در مرکز خوست رخ داد. با گفته او مواد انفجاری در یک موتورسایکل جاسازی شده بود. تا کنون هیچ گروه مسئولیت این انفجار را به دوش نگرفته است. این انفجار در حالی صورت می‌گیرد که قرار است فردا گفتگوها میان افغانستان در دوحه پایتخت قطر میان دولت افغانستان و گروه طالبان آغاز گردد. استقبال خلیلزاد از اعلامیه های دولت افغانستان و طالبان برای آغاز گفتگوهای صلح. فرستاده ویژه ایالات متحده آمریکا برای افغانستان از اعلامیه های دولت افغانستان و گروه طالبان برای آغاز گفتگوهای صلح استقبال کرد. با گزارش اسپوتنیک، زلمه خلیلزاد فرستاده ویژه ایالات متحده آمریکا برای افغانستان در پیام تویتری درباره آغاز گفتگوها میان افغانستانی میان دولت افغانستان و گروه طالبان نوشت: من از اعلامیه های دولت افغانستان و طالبان برای آغاز مذاکرات صلح افغانستان در 12 سپتامبر در قطر استقبال میکنم. این یک فرصت تاریخی برای پایان دادن به یک جنگ 40 ساله است که هیچ راه حل نظامی ندارد و شمار زیاد شهروندان افغانستان به کام مرگ کشانده است. او در ادامه پیامش نوشته است که راه رسیدن به اینجا طولانی بود و همچنان دشوار خواهد بود. این دستاورد مهم هرگز آسان نیست. اکنون این مسئولیت رهبران افغانستان است که از این لحظه استفاده کنند و به این جنگ وحشیانه و بی‌فکر پایان دهند. او افزوده است که هیچ سازش سیاسی بدون سازش وجود ندارد. تاریخ اخیر افغانستان نشان می‌دهد که دستیابی به انحصار قدرت و اجرای ایدئولوژی خود با زور منجر به درگیری می شود و کشور را در معرض دخالت دیگران آسیب پذیر می کند. یادآوری می کنیم که بر پایه داده های دولت افغانستان گروه طالبان گفتگوهای میان افغانستانی قرار است فردا 22 سنبوله در دوحه پایتخت قطر آغاز شود. پیش از این گروه طالبان گفته بود که هیئت این گروه به دوحه پایتخت قطر رسیدند. هیئت گفتگو کننده دولت افغانستان هم قرار است امروز همراه با دکتر عبدالله، حنیف اتمر، سلام رحیمی و سید سعادت منصور نادری به دوحه سفر کنند. دونالد ترامپ در نشست خبریش در کاخ سفید با استقبال از آغاز مذاکرات گفت که پامپیو را با افتخار برای آغاز این گفتگو می فرستد. او همچنین با بیان این که از ماه فوریه امسال به این سو هیچ نیروی آمریکایی در افغانستان کشته نشده گفت که شمار نیروهای آمریکایی در این کشور را به زودی به 4000 تن کاهش می دهد. همچنین در خبر دیگر، دیدگاه سیاستگران آمریکایی درباره مذاکرات میان افغانستان. شمار از سیاستگران آمریکایی میگویند که یگانه راه برای پایان جنگ در افغانستان سازش سیاسی است. شمار از سیاستگران آمریکایی میگویند که دولت افغانستان و طالبان تا کنون هیچ اراده واقعی برای گفتگوی جدی در زمینه تقسیم قدرت نشان ندادند و از همین رو حتی احتمال شکست این گفتگوها نیز دور از انتظار نیست. اما برخی دیگر از سیاستگران آمریکایی میگویند که هرگاه آمریکا به تعهداتش برای بیرون شدن از افغانستان عمل کند، ممکن است طالبان برای سازش با جناح‌های سیاسی دیگر برای یک حکومت مشارکتی تن بدهند. برخی از سیاستگران در ایالات متحده آمریکا گفتگوها میان افغانان را زمانگیر و دشوار می‌دانند و میگویند که تا کنون حکومت افغانستان و طالبان اراده راستین برای تقسیم قدرت نشان ندادند. مایکل اوهانلو، یکی از اعضای ارشد نهاد بروکین، گفت: من فکر میکنم گفتگو با طالبان کار خوب است، اما این واقعیت که به توافق صلح واقعی نزدیک نیستیم کاملا روشن است. حکومت افغانستان و طالبان ای توانایی واقعی برای گفتگو و
و قطعا دستیابی به مصالحه اصلی در زمینه تقسیم قدرت نشان ندادن. باید انتظار داشته باشیم که مذاکرات خواهند شکست و شاید به نظر برسد که مرده است، اما شاید بعدا احیا شود. اما برخی دیگر از سیاستگران میگویند که یگانه راه برای پایان جنگ در افغانستان سازش سیاسی است. جرد بلانک، سرپرست پیشین نمایندگی آمریکا برای افغانستان و پاکستان، گفت: برای من واضح است که فکر میکنم پس از 20 سال توانایی دستیابی نظامی به هدفمان را که جلوگیری از مبدل شدن افغانستان به پناهگاه امن است نداریم. بنابراین بهترین راه جستجوی توافق با طالبان است تا آنان در برابر القاعده و سایر گروه های راسفکن جهانی در بخش های زیر نفوذشان مبارزه کنند. اما تضمین نمی کنم که آیا طالبان چنین خواهند کرد یا نه. برخی ها حتی هشدار می دهند که القاعده هنوز هم به حمله بر امریکا تمایل دارد. جنیفر مرتضی‌شولی، استاد دانشگاه در امریکا، گفت: من فکر می کنم ماهیت حراس افغانی جهانی در 20 سال گذشته تغییر کرده است. بنابراین گروه های مختلفی را می بینیم که درگیر فعالیت های حراس افغانانه در برابر ایالات متحده امریکا هستند. بنابراین القاعده هنوز هم مایل است به ایالات متحده امریکا حمله کند. جنگ افغانستان طولانی ترین جنگ تاریخ امریکا است که برای 3 رئیس جمهوری این کشور به میراث رسیده است. دوستان عزیز، ما منتظر انتقادات و پیشنهادات سالم شما جهت بهتر شدن محتویات بعدی این چینل می باشیم. لطفا نظریات نیک، مثبت و خوبتان را برای ما در کامنت بنویسید تا در آینده ما بتوانیم برای تان ویدیوهای خوبتر و بهتر را آماده سازیم. این بود ویدیوی امروزی. تا ویدیوی دیگر، الله یار و مددگار همه ایتان باد.